فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بمانه. من هر جای زندگیمو نگاه میکنم تو هستی. کاش یه کاری از ما برمی اومد، کاش دارو بودیم درد نبودیم. مردونه بهت قول دادیم اما ما اون قدم مرد نبودیم. ما اون قدم مرد نبودیم. کاش یار بودیم نه این که سربان، کاش مرهم بودیم نه زخم.